wind in my hair. Widespread golitas rising out through the air. Overhead in the distance, sun was shimmering like my head grew heavy, my side grew thin. I had to stop for the night. Then she stood in the doorway. I had a mission man. I was thinking to myself, this could be heaven or this could be hell. Then she lit up a candle and she showed me the way. The railroad was on the corridor, held my hand and said, welcome to the old land of California. وجدانم میرو و اون سر رفشه اون مغازه نیا کن ببین چه جورکیه برو پایین تر ببین چه جورکیه برو پایین تر ببین چه جورکیه ببین 500 تا موش تو زیر زمینشه آجیلو خوشگله جوادش چیزه برنج و حبوبات بشته آجی ریخته 20 سال ما رو سر کار گذاشته میره بهتر میره اونجا اینجا جواز میگیریم یه پولی میده نیا کن اگه من بدم 5 میلیون اون میده چقدر 500 تومن 1 میلیون تومن چون آجیلم من آجیلم اون جوازش چیزه دیگه خاروار الهی رو این باشه نباشه چی میشه شما چند سال اینجا؟ 27 سال خدا به حق ناموس ریشک همه اومدن یعنی طور من سریع جمع شد آرام رو میای سریع میای جمع میشی آخر یه تیکه خونه همه تون عبیه میبره یه درگیر مال دنیا درگیر مال دنیا هر کاری بکنی نه اونه خونه چیه ول کن بابا خونه برمی بونه واسه آخرش این خدا بیامود داماد همه من 3 میلیارد پول داشت 2 خورده 600 پول همین حسن آقا که نهارشو خوردیم آخرش کجا رفت؟ پولشو چقدر مالشو برد یه قرون با خودش برد نه شما حالا بودم بنده خود دو تا خرجم داد 2 تا نهارم داد یه نهار یه قراره بده به خدا نزدیک همینی فقط 700 میلیون فقط پول نهاری که تشییع جنازه کردیم من دادم من خودم کارت کشیدم 700 میلیون فقط کارت کشیدم یه نهار زورش شد چلو گوش باقالی پلو با گوش حالا که گوشیات فقط یه نهارش باقیش ریاله هیچ چیز ول کن مال دنیایی چی ارزش نداره هر چی بری تو فکر خیال آخرش این خونه میمونه پسره میخوره یه چوسم میده تا زنده ای بخور خودت همون برو الان رفتم شیر خورشید 9 کیلو سیب زمینی گرفتم 4 کیلو گوجه و یه نزدیک 2 کیلو هم خیار 600 تومن 55 تومن به من داد 550 تومن به من داد 555 تومن 55 تومن داد از 600,000 تومن تا میتونی بخور و آخوز رو دست آجخانه بگی بگو بیا دستت بمالم دست شمالی دیاره بعد ببرش کربلا ببرش مشهد ببرید پلیس بنده یا خدایی که سپاه اسمشو نمیدونم با ویلچر خانمش که هم از لحاظ دیدی هم از لحاظ مغزی هم از داشتایی یه پاشم قطع کردن تو زمستون و تابستون و گرما و سرما این ویلچر رو حل میده میاره تا تو حرم
بازور برش میگردونه. این واقعا اهل بهشته این مرد. هیچ وزرد اونم این شما پیرمرد دیگه. اگرم رفتی این دنیا خاطر جمع پسرات ول نمیکنن. رفتی در میری؟ پسرات ول نمیکنن. پاسخ قائم هم وا شد مردم حمله کردن توش. نیا کن. اگر رفتی همه نشستن به هوا طلا و لباس. نیا کن حمله. اینا برای کجان دیگه؟ حضرت عبدالعظیم چقدر داره ماشاءالله. اقلکن 2000 مخور داره. 2000 نهار میدن نهار. امروز نهاره بله نهار. امروز نهار چیکار کرده خدا برکت بده. فردا یه دونه اینا پیدا نیستن. الان مثلا جا گرفتن نمیرم. الان جا برای شما هم گرفتن. محمد آقا جا گرفتن. فرمونده کل آقا. اینا برای کجان؟ الان قضا و بعد قضا. محمد مصطفی صلوات. هر شرکتی که در 15 تا 20 تا 50 تا چرباد بوده فراری بوده پیرمرد بوده همه رو فرستادن آقا بری نهار. چرا برو نهار میدن. نهار میدن آقا برو. برای بچه برای نهار میدن دیگه. فردا اینا یه دونه‌شون اینجا نیستن. علی به نظرت مردم باشه محرم رو دوست دارم رمضان رو دوست ندارم. تو محرم قضا بدن رمضان چی نمیدونم. رمضان واجبه محرم مستحبه. مردم واجبه به کذا مستحب باشن. رمضان تو خونه‌شون الان گرفته خوابیده. رمضان پسرعمه دایی مایه. الان تخت تو خونه خوابیده. عید نصیحت بده. خوابیده یه دو تا بدید. نه دوتایی. طرف هلال احمد شاید 20 اتوبوس داشت خالی میکرد. این بره بزغاله حتی ماشین میرختن پایین. بابا این سالگرد خمینی سالگرد خمینی هم که میشه اتوبوس میفته از راه علی گودرز و خرم‌آباد و از اونجا لرستان و شارمقان بختیاری جمع میکنه. یه سب بریم تهران یه سشوار رو تهران بسی بریم تهران یه خوب بخوره سر قهر همین خمینی ببینیم همین یه نهاری سس بخوریم همین یه پیلی بگیریم و میاد. آره یعنی زن همه باید شاب دریده و نه والا نه اون زن همه این در داد ماتا یه سری ورامی حسن آباد قم شوآباد کریزک باقرآباد باقرشهر حالا همینه که الان دارن میرن شوهرشون بگه مثلا سغرا کبرا یه لیوان آب بیار بخوریم نه من نمیتونم خام درد میکنه اما ببین الان مثل گوز میرم و هوا نهاره یکی زن خودمون اگه دراز کشیدیم تو خونه سلفامون میگیره میگه یه لیوان آب بده خام درد میکنه بلند شو یه ذره آب بیار بخورم نفسم گره نه نمیتونم یه جهنم آره میگه به جهنم مردی تخمه همون شده میری که حقوقت هم میگیره میخوره بله و چی حقوقه میگیره سیبزین پیاز بگیرید حقوقه میگیره میخورش یه 4 تا بشکن هم میزنه 24 5 میلیون میگیره چه دسته این من نمیدونم ها این آچار شلاقیه نه با آچار شلاقی نیست چیه؟ میکروفونه صداهاتون همه ضبط شد الان میره اون طرف تو اخبار انترناشو بی بی سی و اینا شب نشونت میده ای بگو حالا هموم هر کاری که بکنی دوتاش بیرونه اون دوستان باید پاشتکش باید بردید پاشتکش بزرگ من خونه دارم همه میشنوی رفتی خونه یه کماد اینجا تو داروخانه مرمر بگیر ببر خونه تا برسی خونه حاجخانه میگه آی کمرم آی پام دیگه وجدانن میگه بهت نمیگه از این بالا پشت گردن پوماده رو بمال کف دسته قشنگ بمال ماساژ بده بره تا پایین بده بره پایین موقعی که پوماده تموم شد یک دونه بزن پشت ببین چطوری میخوابه میگم که رفتی خونه نشسته رو مبل میگه نه رو زمین نشسته میگم دست دور گردنه بگو عشق منی بعد تو بگی عشق منی اونم میگه ماه منی جونم بده بیادی جونم میگه جوونیم هم نگفتم عشق منی عباس آقا حالا این شیرینی که زدیم خوردی حالا ما چطوری نهار بخوریم میگه دخترم من بگم بیاد بیشه نه دخترم من خودت
سلام. خدا قوت. خسته نباشید. روغن رزماری دارید؟ از در میای بیرون بازار شده برم در یک اگه زل شرقی هستی همین اگه در زن اینو فردا بستر ببینید شخص بهترین چیزه 60 بدون بند بهت برسه شنزار رفته باشه دیگه حرفی از توش نیست دو تا اون مورد ارزم فقط یه مشتری نیستش که بخواد همه هم را بندازن یا بخواد ندارن هفته 200 تا میتونه زنه بیا ساقای خمیتیمای باچهی برای میگم تو بیار به جامعه داخلش بس خونه و هم پسرم از اون بچه ها خود منظر را برای میگم تو را میجا گفت کاروارت کن دست به کارشی کار یاد گیری فقط تمام دیگه پکه بتونی بزنی به پسر کار نداره باش بس خونه 22 میلیون گفت این ده واقعا سال کار پیدا دوری رفت جای رفت میفرد بادا پایین جای خونه قدر سنتی فرد بفرد بشم دوری رفت جای رفت میفرد از بازی میفرد سکر میرسید بادا پایین جای میفرد Thank you.
با چون من نگفتی من تیرانداز وسایل به این میدادم برام میآورد. مدرسه خب بره مدرسه ما میومدیم. از طریق 20 تومن نه از طریق هفته سلام دیگه کرج بخور شب برزون نخور انشاءالله صحیح سلام رسیدی همون کرج بخور سفارش دو یه بستنی گرد آره سرمی جدید گوش بغل گوششو درز میاره خب یه چیزی بخر که بغل گوششو بزن اینو آها اونم قشنگه. آره اونم خیلی شنبه پنجشنبه چهارشنبه هم که ما چای امام رضا با پذیرایی با شیرینی شکلات بعدم 3 روزم در هفته آقا سخنرانی می‌کنم استیدام میشه با سیدی مسجد امام جواد خوشبند اونم دوباره چای و شیرینی و شکلات خیلی مسجد با برکتی مسجد امام جواد حاشیه هم نداره این آقا سید میخوره آقا سید داره یه دونش هم چایخونم امام رضا توی سامرا زده. آره دیدی چقدر بزرگه بزرگه بعد هم دمنوش همه چی دارن همه چی 4 مدل 5 مدل دارن بعد یه رستوران هم اونجا زده غذا تا خود 6 صبح غذا میده تا دل فقط رایگان هم آره صبحونه نهار شام صبحونه نهار شام رایگان آدم بمونی خیلی خوبه الان یارو میره یه چیزی میدوزه که ببرن زندان صبح ناشام میخوره اونجا هستی الان چیزایی که برای زندان فهمیدی چیه بازی مثلا شما میگی آقا این مال من خود میگه آقا ماهی باید حتی 5 میلیون بدی تو من میگیرم پول واسش هزینه‌اش بگو چیست آره بفرمایید حاج خانوما مسجد امام جواد بفرمایید مسجد امام جواد بفرمایید 2 نفر مترو بیا 2 نفری